در وفادار دوستیم و فلانین در برنامه گلبنگ هستیم و دیدار شدیم که در قسمت برنامه هم مهمانی که دعوت کرده بودیم حضور پیدا کردن. فضل خدا بر مهمانین مشکل پیدا نمیشن و میتونن که خیلی خوب به سر وقت به برنامه بیاین. خب جناب فضل رحمان جاهد با خود در برنامه داریم، مؤسس سیستم نوین اقتصاد در افغانستان صحبت میکنن و اینکه این سیستم را چگونه ایجاد کردن و چرا خواستن این سیستم در افغانستان را کار کنن. آیا ضرورت ازی بود که ما باید روی سیستم کار کنیم یا خیر؟ خوشبختانه که مثلا اشخاص را ما داریم که فعلا در کشور ما روی بخش‌های مختلف کار میکنن و دوست دارن هر بخش در کشور مثلا توسعه پیدا کنه و به شکل بهترش پیش بره. خوشبختانه در بخش اقتصاد هم داریم اشخاص را کار میکنن و ما هم یکی از اینها در برنامه فعلا با خود داریم و روی کارشون صحبت خواهد کردیم. شما برنامه خوش آمدید میگم. سلام و عرض ادب به نام خداوند. سلام به بیننده های عزیز که ما را از طریق برنامه شما مشاهده میکنن. سلام. فضل رحمان جاهد هستم، البته رئیس عامل شرکت رفاه ملت. بسیار خوب است. میشه که روی شرکتتون صحبت کنیم که ببیننده عزیز معلومات بدیم که در کل اما اهدافتون چه هست و چرا خواستیم که سیستم را ایجاد کنیم؟ ما تقریبا یک نهاد را ایجاد کردیم که به 4 بخش البته تقسیم شده که بخش آموزشی داره، همچنان بخش رسانه‌ای مجله هست و همچنان یک شرکت هست که به خاطر آسایش برای مردم ایجاد شده و همچنان یک بنیاد خیری هم داریم که به نام بنیاد خیری رفاه ملت البته بنیانگذاری شده و ما هدف و از ایجادی از سیستم ای هست که در شرایط امروز شما میبینید که جوان ها بسیار مینالند که کار نیست، یعنی بیکاری هست. ما تقریبا از 2 سال پیش 1 سال سری از این سیستم کار کردیم تا این سیستم برنامه ریزی کردیم و ما خواستیم که این یک سیستم ایجاد شود که ما بتانیم حداقل ما نمیتونیم بیکاری را از بین ببریم، یک مقدار جوانان را بتانیم شامل کار بسازیم و امروز خوشبختانه که ما تانستیم 350 نفر جوان، یعنی 350 جوان ما از طریق در مدت 4 ماه البته به کار مشغول ساختیم. اونا یک درآمد قناعت بخش دارن که البته برشان قانع بخش است و همچنان ما از همین طریق میخواهیم که برای هموطنای ما سهولت ایجاد کنیم. ما البته تمام اجناس مورد ضرورت یا مواد اولیشان به پشت دروازهشان با ترانسپورت رایگان و کیفیت بهتر و همچنان به قیمت نازلتر از بازار با 24 ساعت ضمانت به پشت دروازهشان برسانیم فقط با یک تماس. اما هست که این جوانا مصرف کار شده رئیس. اول ما جوانا را در بخش ارتقای ظرفیت البته ترینینگ میتیم، بعدا ازش یک امتحان میگیریم و همچنان اونا را پس شامل اعظمی کار ما وظیفه ما میکنیم. بسیار عالی است. قسم شما گفتین کارتون عالی است و واقعا که نیاز هست برش در جامعه ما، خصوصا در بخش بیکاری که شما یادآور شدن. جوانایی هستن که فقط نیاز به این دارن که جای مشغول کار باشن و کار انجام بدن. شما گفتین مثلا با یک تماس شما مثلا حاضر میشین نزد خانه و میتونین که مواد مورد ضرورتشون رو برشون بدین. بسیار عالی است کارتون و واقعا که بعد کشور مردم خیلی خوب میتونن باشه با کیفیت خوب و با یک قیمت خیلی نازلتر و بهتر البته نسبت به بازار داره. خب شما گفتین که در بخش که جوانان شما با خود داشته باشین تقریبا چند نفر هستن بهتون کار میکنن؟ تقریبا 350 نفر. تقریبا 350 نفر. خب یک مقدار زیاد است. اگر هر بخش قدر نفر با خود بگیره در کار به نظر من مشکل همه حل خواهد شد. دیگه از جمله چه کارهای شما تا فعلا انجام دادین که مثلا بر مردم قناعت بخش بوده باشه و بتونین شرکتتون مطرح بسازین در بین مردم تا اینکه اعتماد شما هم در بازار بالا بره، هم بتونین در نظر مردم یک تاثیر بهتر داشته باشه؟ خب شرکت ما به نام رفاه ملت است و رفاه ملت از نامش پیداست و دوستایی که برشون بلدیت داره اونا میفهمن و ما بیشتر از 500 مشتری خود داریم الحمدلله. اونا از خدمات ما راضی هستن، اونا روزانه بر ما البته کسایی چیزی که ضرورت داشته باشه فرمایش میده. ما بیش از 170 قلم جنس یعنی از مواد اولیه نزد ما داریم که برای مشتری خود میرسونیم فقط به یک تماسشان. ما برای
البته همین موضوع هست که ما برای جوانات تانستیم که به این سیستم برای از اینا کار پیدا کنیم و برای مردم و وطندارای خود یک آسایش یا سهولت برایشان برسانیم. خب طول ارتباطی شما چی است؟ مثلا اگر اگر دوست داره با شما به تماس بشه و بخواد که بیا نزد شما و از اون کارهایی که شما انجام میتین هم بفهمه و هم همون سهولتی که شما برای مردم قسمی که گفتین رفاه ملت اساسی شرکتان چی است؟ همون طول ارتباطیتون میشه به مردم در میان؟ فقط دوستان میتونن که یکی خو همکارای ما اونا را دروازه به دروازه برشون آگاهی میتن. ما در هر مشتری ما را از نزدیک برشان میبینیم و برشان توضیح میتیم سیستم خود و دیگه شماره های تماس داریم البته که از این طریق میتونن اونا تماس بگیرن و دیگه صفحه اجتماعی البته صفحه فیسبوک ماست به نام رفاه ملت که اونا میتونن از این طریق ما را پیدا کنن و فقط باید البته اول شما میتونیم که با یک تماس از اینجا تمام اجناس تان پشت دروازه تان دریافت کنیم با کمترین وقت. خب ما ضمانت میکنیم 24 ساعت. یک موضوع داریم که ضمانت میکنیم. وقتی که 24 ساعت ما ضمانت میکنیم پس ضرورت نیست که دیگه تشویش شود. خب اگر تو شما یک شماره تماس کنم ببینیم که شماره تماس بخش فرمایشات ما البته 0790 63 44 44 است. 0790 63 44 است. بله. بسیار خوب. امیدوارم که مشاوره زیادتر از این بگیریم و همینگونه با کارتان ادامه بدیم با کیفیت خوب و با قیمت بهتر. تشکر از برنامه حضور پیدا کردید. تشکر. وقت شما خوش. خب بیننده عزیز من صحبتم با جناب فضل رحمان جاهد که مؤسس به سیستم نوین اقتصاد در افغانستان هستن. من قسم میگفتن اگر شما دوست دارین که تا 24 ساعت لازمه که در خانه داشته باشین از جمله خوراک اینا با اینا با تماس اینا همه چیز در نزد خانه‌تان میاد. شما تماس گفت 0791 63 0790 63 44 44 میتونید تماس بگیرین و همراهشون طول ارتباطیتون برقرار کنه. بریم طرف وقفه.